الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اما بعد، قربانی یکی از شعار و یکی از عبادت بزرگ در دین ما می باشد، طوری که برای هر شخص معلوم است که در عبادت دو شرط مهم می باشد. یکی انجام دادن عمل به خاطر الله سبحانه و تعالی، مخلصین له الدین، یعنی دین خود خالص از برای الله کردن، و دوم عمل باید طریقی نشان داد رسول الله صلی الله علیه و سلم، طریق سنت باید اجرا شود. بنابراین هر عملی که به طریق رسول الله صلی الله علیه و سلم، به طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم انجام داده می شود، یعنی به طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم انجام داده نمی شود، مقبول نمی باشد. یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم چی گفتن؟ گفتن من عمل عملا لیس علیه امرنا فهو رد. یعنی هر عملی که در او امر ما نباشد او رد کرده شدگی است. و اولین مسئله که در این باره که به معناهای گوناگون می آید، قربانی، نسک و نحر هم اومدگی است در قرآن. یکمین مسئله بیان مشروعیت و درست بودن قربانی. اجماع علماست بر این که قربانی درست و مشروع است، بلکه از جمله یعنی یک شعائر اسلام است که بنابر دلیل های زیر که الله سبحانه و تعالی می فرماید که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولكل امة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الانعام فإلهكم اله واحد فله اسلموا وبشر المخبتين. برای هر امت یعنی که قربانی رو الله سبحانه و تعالی همچون رسمی یعنی که کردگی است الله سبحانه و تعالی، تو بچی تو به سبب اون که الله سبحانه و تعالی یعنی از همون چهار پایان روزیشون داده است، نام او رو، نام الله رو چیکار کنن؟ لیذکروا اسم الله علی ما رزقهم، یعنی به اون چیزی که الله به اونها رزق داده است نام الله رو ذکر کنن، به زبان بیاورن. پس در دوام چی میگوید؟ پس میگوید که نیست معبودی فإلهکم اله واحد، نیست معبودی شما بجز معبود یکتا، نیست معبودی بر حق بجز الله سبحانه و تعالی. در برابر او چیکار باید کنیم؟ فله اسلیمو، یعنی تسلیم بشویم، باید تسلیم بشویم و عبادت کنندگان رو خوشخبر بده. و بشر المخبتین، کسانی که مخبتین یعنی عبادت کنندگان گفته میشه. و همچنین در صحیح بخاری و مسلم از انس رضی الله عنه روایت است که عن انس قال ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحهما. یعنی از انس رضی الله عنه که امام بخاری مسلم روایت میکنن، حدیثی که اومده است رسول الله صلی الله علیه و سلم دو قشقاری شاخداری یعنی سیاه، املح یعنی چی است؟ سیاه است. سیاه مخلوط با چی؟ با سفید، یعنی سیاه سفید رو قربانی کرد. هر دو رو به دستهایش یعنی چیکار کرد؟ ذبح کرد. بسم الله الله اکبر گفت، یعنی بسم الله الله بیده و سمى و کبر، یعنی که به دستش قربانی کرد و نام او را گرفت و
یعنی که بسم الله گفت، الله اکبر، نام الله رو گرفت، بعدا چیکار کرد؟ پایش رو بر بالای گردنهایشون نهاد، یعنی در بالای گردن. امام بخاری با رقم 5139 و مسلم با رقم 3635 ذکر میکنند و غیره هم این حدیث رو ذکر میکنند. و در سنن امام ترمذی از عبدالله ابن عمر عن ابن عمر قال اقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة 10 سنين يضحي كل سنة. هذا حديث حسن. عبدالله ابن عمر رضی الله عنه میگن که رسول الله صلی الله علیه و سلم در مدینه 10 سال سکونت کرد. 10 سال، 10 سنین، هر سال قربانی میکرد. سپس فرمود این حدیث حسن است. امام ترمذی با رقم 1507 روایت میکند. ابن قدامه رحمه الله، ابن قدامه در کتاب المغنی، ابن قدامه المقدسی که یکی از علمای حنبلی هست، که در جلد 21 صفحه در جلد 21 در کتاب مغنی صفحه 450 میفرمند که و اجمع المسلمون على مشروعیت الاضحیه، یعنی که علما اجماع کردند بر مشروعیت و درست بودن قربانی. علما اجماع کردند، یعنی که ما از این حدیث ها و از این قولی که در اینجا ابن قدامه آوردن فهمیدیم که قربانی مشروع یعنی شرعی، یکی از شعار اسلام است و عبادت بودنش. ما چیکار کردیم؟ این دلیل ها اثبات مشروعیت ایرا یعنی که دلالت میکنند. مسئله دوم یکم مشروعیتش بود و درست بودن قربانی. دوم مسئله حکم قربانی است. مسئله حکم قربانی میان علما در حکم قربانی خلاف است. در مسئله حکم قربانی خلاف است که حکم آن سنت است یا واجب. یعنی بعضی سنت است، بعضی واجب است میگن. در ازمی سبب خلاف است. یعنی کمی جمهور علما بر این عقیدند که قربانی سنت مؤکده است. این قولی کی است؟ قول ابو بکر الصدیق، عمر، ابو مسعود بدری رضی الله عنهم و سوید ابن غفله، سعید ابن مسیب، القمه، اسد، عطا ابن اینا یعنی که توبین. القمه است، اسود، عطا، مالک، اسحاق ابن راهوی، ابو ثور، شافعی، ترمذی، ابن منذر. و یک روایت در مذهب مالک است، ابو حنیفه، اوزاعی، لیث ابن سعد. یک روایت در مذهب احمد و قول مشهور در مذهب مالک قربانی را واجب میدانند. همین قول را شیخ الاسلام اختیار نموده است. قول قوی قول جمهوری علما می باشد، طوری که ابن قدامه رحمه الله می فرماید که در کتاب مغنی جلد 21 صفحه 450 در مسئله 7851 مسئلهش میگوید که مسئله قال و اضحیه سنة لا يستحب تركها لمن يقدر عليها. اكثر اهل العلم يرون الاضحيه سنة مؤكدة غير واجبة. روي ذلك عن أبي بكر وعمر وبلال وأبي مسعود البدري رضي الله عنهم. وبه قال سويد ابن غفلة وسعيد بن مسيب وعلقمة والأسود وعطاء والشافعي وإسحاق بن رحويه وأبو ثور وابن المنذر. وقال ربيعة ومالك وثوري سفيان الثوري والأوزاعي والليث وأبو حنيفة. یعنی که در اینجا انا من علمایی که در اینجا ذکر کرد
قول یعنی جمهور علما بر چیز است، بر مؤکده بودنی یعنی قربانی است، یعنی سنتی مؤکده. خب طوری که با دیگر در اینجا دیگر روایت ها است که امام ترمذی رحمه الله در سنن خود برای قول جمهور بابگذاری نموده، او را چیکار کرد؟ تایید میکند که باب دلیل علی ان الاضحیه سنة عن جبلة ابن سحیم ان رجلا سأل ابن عمر عن الاضحیه أواجبة هي فقال ضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون فعاداها عليه فقال أتعقل ضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون هذا حديث حسن والعمل على هذا عند أهل العلم أن الأضحية ليست بواجبة ولكنها سنة من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم يستحب أن يعمل بها وهو قول سفيان الثوري وابن المبارك عبد الله بن مبارك. باب میگوید در بیان دلیل بر چی؟ بر این که قربانی سنت می باشد. مرد از عبدالله ابن عمر رضی الله عنه سوال کرد آیا قربانی واجب است؟ فرمود رسول الله صلی الله علیه و سلم و مسلمانان قربانی کردن دوباره از او سوال کرد. پس فرمود آیا عقل داری؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم و مسلمانان قربانی کردند. سپس امام ترمذی فرمود که همین حدیث چی است؟ حسن است. عمل بر همین است که نزد علما یعنی قربانی واجب نیست، بلکه سنت از سنت های رسول الله صلی الله علیه و سلم می باشد. عمل به آن سنت و مستحب است. همین قول سفیان ثوری و ابن مبارک می باشد. امام ترمذی در سنن خود با رقم 1506 روایت میکند. در صحیح بخاری از عبدالله ابن عمر دیگر روایت که وقال ابن عمر هي سنة و معروف، یعنی قربانی این چی است؟ میگوید این سنت معروف است. امام بخاری در جلد 17 صفحه 233 ذکر میکند. این بود یعنی که حکمی قربانی. در بعض دیگر اقوال دیگر علما هست که در حالت قدرت، یعنی در حالت قدرت دیگر احادیثی هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم میگویند که کسی یعنی قربانی نکرده است به نزد مسجد ما نزدیکی نک به جای مصلی، به جای نمازگزاری، یعنی که چیکار نکند؟ نزدیکی نکند. میگن رسول الله صلی الله علیه و سلم. این علما دلیل میکنند، میگن که یعنی چی است؟ این دلالت به این میکند کسی قدرت به انسان قدرت دار واجب است، به انسانی که قدرت دارد واجب است با این انسان. و مسئله سوم شرط های قربانی. شرط های قربانی چند تا است؟ شرط های قربانی 6 شرط دارد. یکم باید مال قربانی شتر یا گاو یا گوسفند و یا بز باشد، به دلیل قول الله سبحانه و تعالی ولكل امة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الانعام فإلهكم اله واحد فله اسلموا وبشر المخبتين. خلاصه این آیتی که ما خوندیم در سوره حج آیه 34 است که در اول خونده بودیم. دیگر مقصد معنی دو داشته میکنیم برای که وقت ما بکنیم از دیگر یعنی تفسیرها استفاده کنیم تا اینکه فهمیم. اما امام قرطبی رحمه الله میفرمایند که اما آهو، خروس، کبوتر، گنجیش و دیگر حیوانات و پرنده ها رو قربانی کرده نمی شود میگوید، زیرا آنها از جمله چهارپایانی که مثلا در قرآن ذکر شده است نمی باشد. طوری که امام قرطبی میگویند یعنی که آن حیوان
که قربانی کرده می شود به اجماع مسلمانان 8 جفت است، یعنی گوسفند، بز، شتر و گاو. تفسیر قرطبی جلد 15 صفحه 109. والذي يضحى به بإجماع المسلمين الأزواج الثمانية وهي الضيان والمعز والإبل والبقر. من معنی که ما ترجمهش کردیم قولی امام قرطبی بود. دومین شرط هایی که در از 6 شرطی که در قربانی هست، اولا چی باشد گفتیم؟ اولا شتر باشد، گاو، گوسفند و بز باشد. از همین 4 تن حیوانات. بنابر دلیل های زیر مال قربانی شونده دومین شرطش این است که باید به عمری که از جانب شریعت یعنی مقرر شده است رسیده باشد. ولی در این مسئله میان علما خلاف است، 2 بحث است. خلاصش بنابر تفصیل زیر جمهور علما بر این عقیدند که به همین قولند که قربانی از شتر 5 ساله، گاو 2 ساله و بز 1 ساله و کلانتر از آن درست می گردد. ولی از این عمر خرد درست نمی شود. خیلی که ما ذکر کردیم. اما گوسفند چی؟ گوسفند از 1 ساله خرد هم درست، یعنی علما 6 ماهه میگن، از 6 ماهه بالا. بدليل حديث جابر بن عبد الله عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تذبحوا إلا مسنة إلا أن يعسر عليكم فتذبحوا جذعة من الضأن. یعنی از جابر بن عبد الله رضی الله عنه روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود بجز از مسنه دیگر را نکشید، یعنی مگر که مسنه پیدا نشود. پس در این صورت 6 ماهه از گوسفند را بکشید. همین در چی؟ در 6 ماهگی گوسفند دلالت میکند. این امام مسلم در صحیح خود با رقم 5194، در مسند احمد با رقم 14400 حدیث، سنن ابو داود 2797، سنن نسائی 4302، سنن ابن ماجه 3141 حدیث و همچنین مسند ابو عوانه 7842، صحیح ابن حزیمه 2918، سنن کبرای بیهقی 9933 و غیره. یعنی مراد از مسنه که در حدیث ذکر شده است میگوید چی است؟ میگوید این یعنی از گوسفند و بز اون است که 1 سال را پوره کرده باشد. اما از گاو اون است که 2 سال را پوره کرده است و از شتر اون است که 5 سال را پوره کرده است. اما جذعه میگوید، جذعه که در این حدیث ذکر است، در تفسیر و معنای این میان علما خلاف است. سبب خلاف در میانشان اختلاف در لغت می باشد. جذعه را بعضی ها 6 ماهه، بعضی 7 ماهه، بعضی ها 8 ماهه، بعضی ها 9 ماهه و بعضی 1 ساله می گویند. اگرچه امام نووی فرموده است که میگوید که جذعه 1 ساله را گویند بنابر قول بیشتر اهل لغت. ولی قول قوی در مسئله این است که جذعه از 1 ساله خود را گویند، یعنی 6 ماهه و بزرگتر از آن. زیرا حدیث ها بر همین قول یعنی دلالت میکنند. بنابر بیان زیر در حدیث جابر رضی الله عنه آمده است که شما قربانی نکنید مگر حیوان 1 ساله را از شتر و گاو و گوسفند و بز، مگر درست است برای شما چی؟ قربانی کردن به گوسفند جذعه در صورتی که
بر یک ساله توانایی یعنی که نداشته باشید. پس اگر در این جمع کن میگوید که در یک ساله یعنی که گوسفند یک ساله داد یعنی که توانایی نداشته باشید، با گفتگی قول آورده استیم. پس اگر مراد از جذعه هم یعنی گوسفند یک ساله باشد، در این صورت فایده جدا نمودن جذعه از یک ساله چی می باشد؟ یعنی ما چگونه مثلا جدا کنیم؟ بنابراین قول قوی در این مسئله مذهب امام ابو حنیفه و احمد ابن حنبل رحمهم الله هستند که مراد از جذعه که در حدیث آمده است میگوید از یک ساله خرد را گفته می شود. این مذهب حنفی و مذهب حنبلی. خلاف میان علما در این است که آیا جذعه را در وقت نداشتن یعنی قدرت بر مسینه ذبح میکنی و یا قربانی به جذعه درست است هنگام توانایی به دیگر حیوانهایی که ذکر شده، ولی میگوید مستحب این است که به جذعه قربانی نکنی. پس بعضی علما بر این عقیدند که جذعه در قربانی درست نمی شود مگر در صورتی که بر دیگر توانایی نداشته باشد به دلیل حدیث جابر رضی الله عنه، یعنی که از همون یک ساله پایان میگم. اما مذهب جمهور علما به این عقیدند که اگرچه انسان میگوید توانایی داشته باشد باز هم درست است برایش تا جذعه را چکار کند؟ قربانی کند، یعنی گرچند توانایی هم داشته باشد. این مذهب جمهور است. جواب جمهور از حدیث جابر رضی الله عنه این است که این حدیث محمول به مستحب بودن می باشد، زیرا دیگر حدیث های صحیح آمده است که قربانی کردن جذعه را به طور آن اجازه می دهند، یعنی بدون شرطی نداشتن، طوری که در صحیح از عقبه ابن عامر رضی الله عنه که در بخاری و همچنین مسلم و مسند امام احمد که عن عقبه ابن عامر الجحنی قال قسم النبي صلى الله عليه وسلم بين أصحابه ضحايا فصارت لعقبة جذعة فقلت يا رسول الله صارت لي جذعة قال ضحي بها. از عقبه ابن عامر رضی الله عنه که گفت که یعنی که رسول الله صلی الله علیه و سلم قربانی ها را چکار کرد؟ میان یارانش، میان صحابگان یعنی تقسیم کرد. پس برای من جذعه رسید. گفتم ای رسول الله و من جذعه رسید، فرمود او را قربانی کن. امام بخاری با رقم 5121 و مسلم با رقم 3633 و احمد با رقم 17437 و غیره حدیث رو روایت میکنند. بنابراین حدیث جمهور علما بر این عقیدند که جذعه در قربانی درست است اگرچه توانایی داشته باشد. بنابر این ذبح جذعه به ابو بریده رضی الله عنه خاص نمی باشد. خلاصه میگوید مسئله این که قربانی کردن درست است به جذعه از گوسفند، نه از شتر، گاو، بز، بلکه در اینها شرط است تا مسن باشند و مراد از جذعه فقط گوسپندی یک ساله خرد است طوری که گذشت. و این بود دوم شرطی که در باره سالهای یعنی حیوانات بود، در باره سالهاشون بود. سوم مسئله که در سوم شرطی که هست باید قربانی مال شخصی باشد. مال شخصی یعنی از خود شخص باشد. چهارم شرط همین که مالی یعنی گویم که به زبان امروزینه گراو نباشد یا زلاگ نباشد. اگر مال یک کس مثلا زلاگ گرفتگی مال نباشد بلکه مال خودش باشد، مالی که از خود خودش باشد. پنجم باید قربانی رو
در وقت معین شده خود ذبح کرده شود. والله اعلم در اینجا کدام گفت که پیشتر که من بوز کشیدم گفت چیکار کردم مقصد چی می شود همون یعنی پیشتر کشته است والله اعلم. خلاصه از وقت خودش پیش کشته نمی شود، از وقت خودش پیش قربانی کرده نمی شود. وقتش بعد خواندن نماز عید تا نشستن آفتاب روز آخری تشریق یعنی روزی 13 ذوالحجه بنابر قول قوی به دلیل حدیث انس و همچنین جندب ابن سفیان و براء ابن عازب رضی الله عنه عن انس ابن مالك رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم من ذبح قبل الصلاة فإنما ذبح لنفسه ومن ذبح بعد الصلاة فقد تم نسوكه وأصاب سنة المسلمين. الله أكبر. در همینجا آشکار و واضح حدیث بیان میکند که از انس رضی الله عنه روایت هست که مثلا رسول الله قال النبی صلی الله علیه و رسول الله صلی الله علیه و گفت که یعنی که هر کی پیش از نماز عید ذبح کند هر آینه برای خودش، برای نفس خودش ذبح کرده است، برای نفس خودش. و هر کی بعد از نماز ذبح کند هر آینه قربانی اش پره شده، سنت مسلمانان رو دریافت نموده است. یعنی بعدی نماز که اگر کسی که ذبح کرد، این روایتی رواه البخاری و غیرهم، امام بخاری و غیر امام بخاری روایت میکند. امام بخاری با حدیث رقم 5120 است. در روایت براء ابن عازب عن براء رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم إن أول ما تبدأ به في يومنا هذا أن نصلي ثم نرجع فننحر. در حدیث پیش نگاه کنیم، در حدیث پیش نسوک آمد، چخیلی که ما گفتیم در این فننحر آمده است، یعنی که نحر یعنی این هم قربانی است. من فعله فقد اصاب سنتنا و من ذبح قبل فإنما هو لحم قدمه لأهله ليس من نسوك في شيء. فقام أبو بردة ابن نيار وقد ذبح فقال إن عندي جذعة فقال اذبحها ولن تجزي عن أحد بعدك. از براء ابن عازب رضی الله عنه که میگوید که رسول الله صلی الله علیه و سلم در چی که اولین چیزی که میگود ما در این روز یعنی روز عید با اون آغاز میکنیم، نماز رو میگذاریم، بعداً به سوی خانه گشته ذبح میکنیم. هر کی چنین کند هر آینه طریقه ما رو دریافت کرده است و هر کی پیش از نماز ذبح کند هر آینه گوشت رو برای خانواده اش آماده کرده است. یعنی هر کسی که غیر این رو کنه، یعنی که بعد از نماز یعنی که بعد از نماز از قربانی حساب نمی شود. در همینجا ابو برده ابن نیار که میگوید که پیش از نماز ذبح کرده بود، برخواسته فرمود، یعنی خیستو گفت من گوسفندی جذعه 6 ماهه دارم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمود او را ذبح کن، بغیر از تو جذعه دیگر شخص درست نمی شود. گفته اینه که رسول الله صلی الله علیه وسلم در اینجا فرمودن. و حدیث در امام بخاری، صحیح بخاری و غیر دیگر محدثین ذکر میکنند. با رقم امام بخاری با رقم 5119 روایت میکند حدیث رو. و در صحیح مسلم
عن نبيشة الهذلي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيام التشريق أيام أكل وشرب. از نبیشی زهیلی که هذیلی روایت است که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمود که روزهای تشریق یعنی 3 روز عید که در همون روز مثلا الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد میگوییم در این ایام التشریق. در این روزها مثلا تکبیر میگوییم. در همین جا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که در این 3 روز یعنی و روزهای چی است؟ خوردن و آشامیدن می باشد، یعنی قربانی کردن مراد. در مسند امام احمد به زیادتی لفظی و ذکر الله آمده است، و ذکر الله هم آمده است، یعنی ذکر الله را کردن. و ششمین شرط همین است که باید قربانی از عیب‌هایی که در زیر ذکر میکنیم حاضر، همین شرطی که ذکر میکنیم در این باید خالی باشد. عن البراء بن عازب رفعه قال لا يضحى بالأرجأ بين ضلعها ولا بالعورأ بين عورها ولا بالمريضة بين مرضها ولا بالعجفاء التي لا تنقي. رواه الترمذی، امام ترمذی و غیر دیگر محدثین روایت میکنند با رقم 1497 ذکر میکنند. برای ابن عازب از رسول الله صلی الله علیه و سلم که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که قربانی کرده نمی شود حیوان لنگ، این حیوانی که می لنگد که لنگش آشکار است، یعنی لنگیدن او معلوم است، آشکار است، و حیوان یک چشمش کور، یعنی کوریش آشکار است، و حیوان بیماری که بیماریش آشکار است، و لاغری که مغز ندارد، که انشاءالله در پایان یعنی حدیث رو شارحان شرح میدهند، ما با شما انشاءالله که یک به یک ذکر میکنیم. امام ترمذی بعد از روایت حدیث برای ابن عازب گفتند که هذا حدیث حسن صحیح لا نعرفه الا من حدیث عبید بن فیروزه عن البراء والعمل على هذا الحديث عند اهل العلم. یعنی امام ترمذی میگویند که این حدیث حسن و صحیح است، عمل بر همین است به نزد علما، یعنی عمل بر همین حدیث است. خلاصه حدیث در سنن خود امام ترمذی در سنن خود ذکر میکنند در جلد 3 صفحه 138. و مختصر شرح درباره همین حدیث که همون لفظایی که بعضی هست میگوید اوری آشکار گفته چی رو میگویند؟ یعنی اوری آشکار یعنی اون رو گویند که چشمش سفید میشود، یعنی یا بیرون میبراید، که مثلا نشانه آشکار بر کور بودن چشم است. مثلا یک چشم گوسفند سفید میشود یا یک چشم بلق میزند میبراید کو، یعنی نشانه کوریش آشکار میشود. عرج آشکار اون رو میگن که حیوان یعنی هنگام راه رفتن از پوده یعنی از رمه چیکار میکند؟ عقب میموند، یعنی از سبب پایش لنگ بودن، یعنی لنگ بودن پایش آشکار میشود. سومش میگوید بیماری آشکار، اون رو میگویند که یعنی تأثیر اون در بدن حیوان نمایان گردد، بمانند تب تسب میکند، یعنی یا که مثلا حیوان را از چریدن باز دارد، که مثال
حیوان خوردنش یعنی چی می شود؟ سست می شود. خب چهارمین لاغری به مغز اون رو گویند که یعنی که از جهت لاغری و کمزور یعنی بودنش در استخوان‌های بدنش مغز باقی نمونده است، یعنی خراب می شود. گوسفند را بینی عاقبت. و ابن عبدالبر می گویند که اجماع علما رو نقل میکنند در باره اعتبار داشتن این عیب‌های ذکر شده. می فرمایند که ابو عمر فرمود اما میگوید عیب‌های چهارگانه که در این حدیث ذکرند یعنی ذکر شدند، بر اینها اجماع علماست. من در باره اینها میگوید هیچ گونه خلاف را میان علما نمی بینم. معلوم است که هر عیب و علتی که بمانند اینها باشد همش حکمی همین هاست. یعنی هر عیب و علتی که در زیر این چیزهایی که ما ذکر کردیم، نقصان و عیبهایی که در گوسفند است و در دیگر حیوانات است، همش در زیر همین است. زیرا میگوید هنگامی که حیوان یک چشمش کور بوده در قربانی درست نمی باشد، پس حیوانی که دو چشمش کور باشد به طریقه اولاد درست نمی شود. وقتی که لنگ درست نشد پس محروم از یک پای به طریقه اولاد درست نمی شود. میگوید و مانند این که حدیث دلیل است به این که یعنی حیوان بیماری اش کم داشته قربانی کرده می شود و این چنین اگر لنگش کم باشد درست است. یعنی لنگی که مثلا کسل و در اینجا ابن عبدالبر میگویند که اگر لنگ و بیماریش کم باشد، به نهایت کم باشد، در این حالت درست است. به دلیل قول رسول الله صلی الله علیه و سلم بیماری که بیماریش آشکار است و لنگی که یعنی کج بودنش آشکار است و این چنین درست است اگر در چشمش نقطه ای خرد باشد. به دلیل قولش یک چشم کور، یک چشمی که مثلا کوری که کوریش آشکار است، این چنین است حکم لاغری که لاغریش بسیار نمی باشد. به دلیل قولش که مثلا لاغری که مغز ندارد یعنی روغن ندارد، در کتاب الاستذکار یعنی که کسلیه که کسلیش معلوم نیست به معنی که معلوم نباشد. وقتی که معلوم باشد کسلیش آشکار باشد در این حالت البته که درست نمی شود. با عیب‌های چهارگانه که عیب‌های زیر داخل هستند، کوری که به هر دو چشمش نمی بیند، بازم دیگر نقصان ها، حیوانی که یک دست یا پایش بریده شده است، اینا هم داخل می شوند حیوان های نقصان دارده. حیوانی حامله داری که تولد بر آن مشکل است مگر در صورتی که خطر دور شود. و دیگری که حیوانی که از راه رفتن به سبب آفت عاجز مانده است. و پنجمش همین که حیوانی آفت رسیده که امکانی مردن را دارد، مانند از بلندی مثال افتیده یا مثلا یکم ماشین میزند شاید، اگر وقتی که مقصد خطر دور شود، یعنی خطر اگر دور شد در این حالت هیچ گپ نیست، یعنی مثال یکم خطری مردن نشد. علاوه میگوید از این عیبها باز 4 عیب دیگر هم در حدیث علی رضی الله عنه آمده است. باید میگوید طرف گوشش بریده شده نباشد، قول علی رضی الله عنه است. دوم میگوید که باید طرف گوشش از آخر بریده شده نباشد، یعنی گوش عموما بریدگی نباشد، یعنی میگوید باید میگوید گوشش دریدگی نباشد، باید گوشش سوراخ نباشد.
امام ترمذی باب بسته میکنن، میگن که باب ما یکره من الاضحیه، اضحی یعنی که اضاحی. باب میگو درباره که قربانی به آنها مکروه است. در سنن خود در جلد سوم صفحه 138 ذکر میکند. سپس حدیث علی رضی الله عنه را روایت میکند که عن علی ابن ابی طالب رضی الله عنه قال امرنا رسول الله صلی الله علیه و سلم ان نستشرف العین والاذن وان لا تضحي بمقابلة ولا مدابرة ولا شرقاء ولا خرقاء. علی رضی الله عنه میگویند که رسول الله صلی الله علیه و سلم ما را امر کردند، فرمان دادند که چشم و گوش را خوب نگاه کنیم، یعنی تو عیب نداشته باشند، و فرمان داد تا مقابله یعنی مدابره، شرقا و حرقا را چی قربانی نکنیم. این در سنن ترمذی با رقم 1498 ذکر می شود. و در اینجا با دیگر حدیث رو می آورند که یعنی مقابله یعنی طرف گوشش قطع شده، مدابره یعنی که آخر گوشش قطع شده، شرقا یعنی گوشش دریدگی، حرقا باشه یعنی گوشش سوراخ شده. این هم امام ترمذی روایت میکند با رقم چی؟ با رقم 1498. هذا حدیث حسن صحیح. یعنی امام ترمذی در سنن خود در جلد 3 صفحه 138 میگوید این حدیث حسن و صحیح است. اما اگر میگوید شاخش شکستگی باشد پس حکم آن چنین است، طوری که امام ابن عبدالبر رحمه الله میفرماید که قال ابو عمر جمهور العلماء على قول بجواز ضحية المكسورة لقرن إذا كان لا يدمي، فإن كان يدمي فقد كره مالك وكأنه جعله مرضى بيننا. یعنی ابو عمر فرمود که جمهور علما بر این عقیدند که درست است قربانی به حیوانی که شاخش شکسته است وقتی که از این خون جاری نشود. یعنی وقتی که خون جاری نمی شود پس چی است میگوید؟ پس درست است. پس اگر خون جاری شود امام مالک آن را مکروه دانستند، گویا که جاری شدن خون را بیماری آشکار دانستند، یعنی که بیماری که ما گفتیم که آشکار شود. یعنی امام ابن عبدالبر در کتاب الاستذکار جلد 5 صفحه 215 ذکر میکنه. اما اگر خلقتاً مادرزاد شخ نداشته باشد چی؟ در این حالت باک ندارد، طوری که در شرح حدیث انس رضی الله عنه از قول نووی یعنی که ذکر خواهد شد. این چنین است که حکم در حیوانی که گوش خویش خورد می باشند زیرا دلایل شرعی آن را منع نکردند، یعنی گوشش خورد باشد، شخ نداشته باشد مادرزاد. و نیز از عبدالله ابن عباس رضی الله عنه که میگویند که عبدالله ابن عباس رضی الله عنه که حیوان گوشش خورد را برای قربانی یعنی باک ندانست. ابو عبید از اسمعی روایت کرده است که فرمود سمع گوش یعنی گوش خود را یعنی گوید، یعنی گوش در همینجا سمعه آمده است، میگوید الاسمعی السمعه، یعنی سمعه در اینجا یعنی چی است؟ میگوید سمعه به معنای گوشی خورد آمده است، میگوید یعنی سمعه
هی صغیرة الاذن، یعنی این یعنی به معنی یعنی گوشی خرد آمده است، یعنی که گوشش خرد باشد، یعنی که مادرزاد. این در سنن کبرای بیهقی با رقم 18888 ذکر میکرد. این چنین است که حکم در حیوانی خسی یعنی که اخته شده، زیرا شریعت از این گونه صفت منع نکرده است و به دلیل حدیث عایشه مادرمان رضی الله عنها یا ابو هریره رضی الله عنه که رسول الله صلی الله علیه و سلم دو قشقاری شاخداری خسی اخته شده را یعنی قربانی کرد. این در سنن ابن ماجه و غیره ها ذکر میکند. ابن ماجه با رقم 3122 ذکر میکند. باز هم گوشتی مال خسی شده بهتر و پاکیزه تر می باشد. این قول اکثری علماست. و یک مجموعه بازم از عیبهای معتبر در قربانی، حیوانی که لنگ است در صورتی که لنگش آشکار است. حیوانی که لنگ است در صورتی که لنگش آشکار است. حیوانی که در چشمش نوع کوره است، یعنی صورتی که مثلا کوریش آشکار باشد. حیوانی که لاغر است، حتی در استخوان‌هایش مغز نیست. حیوانی که گوشش بریده شده است، یعنی که حیوانی که گوشش از آخرش بریده شده است، یعنی که حیوانی که گوشش دریدگی است، یعنی که گوشش سوراخ است، یعنی که هر دو چشمش کور است، یا اینکه هر عیبی که در چشم باشد، یا که هر عیبی که در گوش باشد، یا اینکه هر عیبی که در دو چشمش یعنی که دو چشمش نمیبیند، یعنی کور است. حیوانی که یک دست یا پایش بریده شده است، یعنی که حیوانی که حامله داره که تولد بر آن مشکل است مگر در صورت چی که مثلا خطر دور شود. حیوانی که از راه رفتن به سبب آفت عاجز مانده است. از راه رفتن یعنی به یک سبب مثل عاجز شده است، یعنی کسل می شود، بیمار می شود. حیوان آفت رسیده، خیلی که ما مقصد ذکر کردیم، امکان دارد که یعنی شاید مردنش ممکن است، مانند از بلندی افتیده و یعنی ماشین زده و این مانند ها. و صفت هایی که در قربانی عیب به شمار نمی شوند، یعنی اینها رو عیب گفته نمی شود. صفت هایی که در قربانی اونها عیب حسابیده نمی شوند. یکم، حیوان شاخ شکسته به قول جمهور. خیلی که ما ذکر کردیم حیوان شاخ شکسته که شاخ او یعنی چی نباشد، شاخ او به خون یعنی که به خون شکسته نباشد میگوید، برای که خون علامتی یعنی که بیماری همو را نشان میتید میگون. خیلی که ما در بالا ذکر کردیم قولا. حیوانی که گوشهایش خرد است، یعنی گوشش معده است، مادرزاد. حیوانی خسی اخته شده به قول جمهور. حیوانی بیشوخ خلقتا یعنی مادرزاد بیشوخ است. و چهارم مسئله صفت قربانی رسول الله صلی الله علیه و سلم، یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم چگونه قربانی کردند. عن انس قال ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحهما. خیلی که ما در بالا حدیث در اول ذکر کردیم، دیگر نمیخوایم که به شما مقصد حدیث ذکر کنیم. شما در اول انشاءالله که همون نوار وقتی که یعنی که ضبط شده است باشد، بعدا در اول گوش میکنید که رسول الله صلی الله علیه و سلم چیکار کردن. یعنی که دو قشقار شاخدار املح یعنی که سیاه مخلوط به سفید و همون چخلی که گفتیم اخته را قربانی کرد، یعنی هر دو رو بچی به دستهایش ذبح کرد و بسم الله گفت، الله اکبر گفت و پایش را بر بالای گوسفندهایشان چیکار کرد؟ نهاد. بخاری مسلم روایت میکنند.
و فایده های از حدیث انس رضی الله عنه: بهتر است میگو تو صاحب قربانی به دستی خود ذبح کند اگر به طریقه درست انجام داده تواند. به طریقه درست انجام داده تواند یعنی بهتر است که چیکار کند؟ صاحب قربانی ذبح کند. بهتر است یعنی دیگر انسان هم در اینجا بعضی ها مثال بعضی برادرها به قصاب ها میبرند، قصاب ها هم یعنی بکنند باکی ندارد ایشان. بهتر است میگو تا مال قربانی شاخدار باشد، بهتر است که شاخدار باشد و گذاشتن پای بر بالای گردن قربانی تا حرکت نکند، زیرا در این صورت جانش به آسانی بیرون می شود. یعنی این یک سبحان الله یک رحمدلی بچی به حیوانات است. بعدا بسم الله الله اکبر گفتن، یعنی که رسول الله صلی الله علیه و سلم چی گفتن؟ و سمع و کبر. خیلی که در خود ما میگن بسم الله الله اکبر، از همین حدیث گرفته شده است. پنجمین فایده این است که بهتر است تا مال قربانی به مانند قربانی رسول الله صلی الله علیه و سلم باشد، از نگاه رنگ، سال و شکل. و بهتر است، ششم فایده این که بهتر است که خوابانیدن گوسفند هنگام ذبح نمودن بر پهلوی چپ، زیرا این آسان‌تر است. قصاب ها خوبتر با میدونن به طرف چپ، یعنی با پهلوی چپش یعنی وای کردن. علاوه از این صفات مستحب است تا مال قربانی فربه باشد. در صحیح بخاری که امام بخاری روایت میکند در صحیح خود جلد 17 صفحه 247 که میگوید که و یذکر تمینین و قال یحیی ابن سعید سمعت، یعنی که خلاصه حدیث کمتر درست‌تر است. میگوید که روایت شده که مثلا از رسول الله صلی الله علیه وسلم که قربانی کرده بود فربه بودن. یحیی ابن سعید فرمود از ابو امامه ابن سهل شنیدم فرمود که میگوید ما قربانی های خود را در مدینه فربه می نمودیم و مسلمانان قربانی های خود را فربه می نمودند. یعنی که از این میبرد که پیشکی می گرفتند فربهش می کردن، بعدا یعنی که بگیم که می کشتن. امام نووی در شرح حدیث انس رضی الله عنه می فرماند که علما فرمودند که مستحب است تا قربانی شاخدار باشد. همین حدیث یعنی که دلیل است به درست بودن چند حیوان قربانی کردن برای یک شخص و مستحب بودن شاخدار اجماع نمودن علما بر این که یعنی درست است قربانی کردن به حیوانی که خلقتا مادرزاد شاخ ندارد. اختلاف کردن علما درباره حیوانی که شاخش شکسته است، یعنی اختلاف از شاخ شکسته. شافعی، ابو حنیفه و جمهور علما آن را درست می‌دانند و فرق ندارد از شاخش خون جاری شود یا نه. امام مالک آن را مکروه دانسته است در صورتی که خون جاری شود، زیرا این را عیب قرار دادند. اجماع نمودن علما بر این که مستحب است اختیار کردن بهترین قربانی، یعنی که بهترین قربانی رو ما باید چیکار کنیم؟ اختیار کنیم. در مسئله که شاخ شکسته که علما اختلاف دارن، در این مسئله بهترش یعنی داخل نشدن. و امام نووی میگویند که فرمود که بمانند قول ابن عبدالبر که در بالا ذکر شد، حدیث براء را یعنی بخاری و مسلم در صحیح خود روایت، بخاری مسلم در صحیح خود یعنی روایت نکردند، ولی این حدیث صحیح است. حدیث صحیح است که روایت کرده است آن را ابو داود، ترمذی، نسائی و دیگران از صاحبان کتاب‌های سنت با سندهای صحیح و حسن. امام احمد فرمود
چی خوب حدیث است. یعنی هذا حدیث، یعنی که این حدیثی حسن هست. ترمذی فرمود حدیث حسن صحیح، یعنی حدیث حسن و صحیح است. شرح نووی بر مسلم، بر امام مسلم جلد 6 صفحه 459. مسئله پنجم، آیا یک گوسفند از جانب اهل خانه کافی است؟ آیا یک گوسفند از جانب اهل خانه کافی است؟ در این مسئله میان علما خلاف است، ولی قول راجح و قوی که قول جمهور علما است، یک گوسفند از جانب اهل یک خانواده درست میگردد. این قول اوزاعی، مالک، شافعی، احمد و اسحاق ابن راهویه است، به خلاف ابو حنیفه هستند. ثوری دلیل جمهور حدیث ابو ایوب انصاری رضی الله عنه طوری که امام ترمذی باب بسته میکند: باب ما جاء ان الشاة والواحدة تجزی عن اهل البیت. امام ترمذی یعنی باب جدا میکنن، میگن که باب در بیان این که یک گوسفند از اهل یک خانه کافی است. در سنن خود در جلد 3 صفحه 143. سپس حدیث ابو ایوب انصاری رضی الله عنه را روایت میکنند: عن عطاء ابن يسار يقول: سألت أبا أيوب الأنصاري كيف كانت الضحايا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: كان رجل يضحي بالشاة عنه وعن أهل بيته، فيأكلون ويطعمون حتى تباهى الناس فصارت كما ترى. از عطاء ابن یسار که رحمه الله روایت است که فرمود از ابو ایوب انصاری رضی الله عنه سوال کردم قربانی ها در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم چگونه بودند؟ فرمود یک شخص از خود و از اهل و خانواده خود یک گوسفند قربانی میکرد، پس میخوردند و به دیگران میدادند. امام ترمذی در سنن خود و ابن ماجه در سنن خود، امام ترمذی با رقم 1505 و ابن ماجه با رقم 3147 و غیره ها ذکر میکنند. بعد از روایت این حدیث امام ترمذی فرمود: هذا حدیث حسن صحیح و عمرة ابن عبد الله مدینی وقد روى عنه مالك ابن انس والعمل على هذا عند بعض اهل العلم وهو قول احمد واسحاق، واحتج بحديث النبي صلى الله عليه وسلم انه صح بكبش، فقال هذا عمن لم يضحي من امتي. وقال بعض اهل العلم لا تجزي الشاة إلا عن نفس واحدة وهو قول عبد الله ابن المبارك وغيره من أهل العلم. یعنی که حدیث میگوید این حدیث حسن صحیح است، عمل بر همین است در نزد بعضی از علما. همین قول احمد و اسحاق است برای این مسئله دلیل گرفتن به حدیثی که رسول الله صلی الله علیه و سلم یک کشقار را قربانی کرده فرمود همین قربانی از طرفی هر کی قربانی نکرده است از امتم. بعضی از علما فرمودند یک گوسفند از یک شخص درست میگردد. همین قول عبدالله است، یا عبدالله ابن مبارک و غیر از بعضی و غیر من اهل العلم، از غیر از دیگر علما است. این در سنن ترمذی جلد 3 صفحه 143 نیز البانی این حدیث رو صحیح گفته است. در این مقام یعنی برای قول جمهور دیگر دلایل هم وجود دارد، ولی همین قدر کافی است تا بحث طولانی گشته سببی چی ملال نشود. یعنی که خودش خیلی از بنیاد زیاد سخن کردیم و الله علم شاید از 1 ساعت گذشته باشد. خلاصه اگر نفر قربانی کند به نیت خود و همه خانواده‌اش درست است، یعنی از تمام
خانواده‌اش. و دیگر مسئله ششم که در شتر و گاو چند نفر باید شریک شده میتوانند. یعنی شتر و گاو چند نفر شریک شده میتوانند. با اتفاق علما در قربانی کردن گاو تا 7 نفر شریک شده میتوانند به دلیل حدیث جابر عن جابر ابن عبد الله قال نحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الحديبية البدنة عن 7 والبقرة عن 7. از جابر ابن عبدالله رضی الله عنه که روایت میکنند که همراه رسول الله صلی الله علیه و سلم یعنی در صلح حدیبیه یعنی شتر رو 7 نفر و گاو رو 7 نفر شریک یعنی شده ذبح کردیم. امام مسلم در صحیح خود با رقم 2322، احمد در مسند خود با رقم 14173، سنن ابو داود با رقم 2809 و همچنین سنن ترمذی با رقم 904، سنن کبرای نسائی با رقم 4121، سنن ابن ماجه با رقم 3132، موطا ابن مالک و دیگر امام مالک با رقم 1398 و غیره چیکار میکنن و غیره ها یعنی که اینا یعنی که روایت میکنن. خب اما در شتر تا 7 یا 10 نفر شریک شده میتوانند یا نه؟ یعنی که سوال است. میان علما در این مسئله خلاف است. سبب خلاف میان علما یعنی اختلاف در ظاهر حدیث هاست. قول جمهور علما این است که شتر هم به مانند گاو می باشد، یعنی تا 7 نفر شریک شده می توانند و بس، به دلیل حدیث گذشته، طوری که امام ابن قدامه رحمه الله می فرماید. یعنی که شتر از 7 نفر درست می شود و این چنین است حکم گاو. همین قول اکثر علماست، یعنی همین قول روایت شده است از علی و همچنین عبدالله ابن عمر، ابن مسعود، ابن عباس و عایشه رضی الله عنها. همین قول عطا، طاووس، سالم، حسن، عمرو ابن دینار، ثوری، اوزعی، ابو ثور و اصحاب رعی دیگر ذکر میکنن. یعنی این در کتاب مغنی ابن قدامه در جلد 11 صفحه 97 ذکر شده است. سعید ابن مسیب و اسحاق و ابن حزیمه بر همین هستند که بر این عقیده هستند که تا 10 نفر شریک شده میتواند به دلیل حدیث عبدالله ابن عباس رضی الله عنه. عن ابن عباس قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فحضر الأضحى فاشتركنا في الجزر عن 10 والبقرة عن 7. رواه الترمذي والنسائي وابن ماجه. امام ترمذی با رقم 905 و همچنین نسائی با رقم 4109، ابن ماجه با رقم 3131 ذکر میکنند. ابن عباس از رسول الله صلی الله علیه و سلم روایت کرده میگویند که در سفر بودیم، پس عید قربان شد، پس در شتر 10 نفر شریک شدیم و در گاو 7 نفر شریک شدیم. اما جواب جمهور از این حدیث این است که جمهور علما که این حدیث میگوید به حدیث جابر منسوخ شده است، طوری که امام طبری رحمه الله میفرماید و قال ابو جعفر الطبری اجمعت الامه على ان البدنه والبقره لا تجزي عن اكثر
من 7 قال وفي ذلك دليل على أن حديث ابن عباس وما كان مثله خطأ ووهم أو منسوخا. یعنی ابن جریر طبری رحمه الله میگویند که اجماع نموده است امت بر این که شتور و گاو بیشتر از 7 نفر شریک شده نمیتوانند. فرمود این دلیل است بر این که حدیث ابن عباس و مانند این خطا و وهم یا منسوخ است. در ابن عبدالبر در کتاب الاستذکار یعنی که روایت میکنن جلد 5 صفحه 241. دیگر جواب جمهور این است که حدیث جابر از نگاه سند به نسبت حدیث عبدالله ابن عباس رضی الله عنهم قوی تر است. یعنی نظر کنیم که حدیث جابر کمتر چی است؟ قوی تر است، برای که در حدیث جابر خیلی راوی ها زیاد است، مثلا مسلم، احمد، ابو داود، ترمذی، خود ترمذی، نسائی، ابن ماجه، امام مالک و غیره و غیره. و در این باره ما مقصد باز از صحابه ها را هم ذکر کردیم در این مسئله، یعنی که اکثریت در چی هستن، یعنی راجحش چی است؟ نمون تو 7 نفر است. یعنی هفتم مسئله قربانی رو به چند حصه تقسیم کرده می شود. در این مسئله میان علما خلاف است، ولی قول راجح و قوی این است که قربانی رو 3 تقسیم کرده می شود. 1 برای خوردن، 1 برای ذخیره و 1 دیگر برای صدقه کردن به دلیل های زیر. الله سبحانه و تعالی در سوره حج آیه 28 میفرماید که فکلوا منها و اطعموا البائس الفقیر. پس میگوید از آنها بخورید و انسانهای فقیر به انسانهای فقیر و بینوایان چکار کنید؟ طعام دهید. فکلوا منها و اطعموا، یعنی که از آنها بخورید و فقیرانی یعنی قانع و گدایان را چکار کنید؟ یعنی همون به مانند انسان هایی که مثلا محتاج هستن طعام دهید. اینها رو برای شما چکار کرده؟ میگوید که کذالک سخرناها، یعنی که ما اینها رو برای شما رام کردیم، باشد که شکرگزاری کنید. یعنی و همچنین در صحیح بخاری با رقم فی صحیح البخاری، در صحیح بخاری با رقم 5143 اومده است که از سلمه ابن اکوع عن سلمة ابن الأكوع قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من ضحى منكم فلا يصبحن بعد 3 وبقي في بيته منه شيء فلما كان العام المقبل قالوا يا رسول الله نفعل كما فعلنا عام الماضي قال كلوا وأطعموا وادخروا فإن ذلك العام كان بالناس جهد فأردت أن تعين فيها. از سلمه ابن اکوع رضی الله عنه روایت است که میگوید که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند که هر کی از شما قربانی کند باید بعد از گذشتن 3 روز در خونه‌اش از گوشت قربانی هیچ چیز باقی نماند، یعنی او را به فقیرها نفقه کند. وقتا که سالی بعدی اومد صحابه گفتند ای رسول الله صلی الله علیه و سلم آیا به مانند سال گذشته کنیم، یعنی قربانی رو ذخیره نکنیم بلکه به فقیران دهیم؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود بخورید، صدقه کنید و ذخیره کنید. در اول گفتن یعنی همه اونها رو یعنی چیکار کنید؟ ذخیره کنید، یعنی به فقیران بدهید. در سال بعدی چی گفتن؟ گفتن که ذخیره کنید، زیرا سال گذشته مردم نادار بودند،
یعنی مردم نودار بودن. یعنی که از این معلوم میشد که در وقت نوداری ذخیره نکردن لازم است، به مردم دادن در کور است، تا اینکه مردم مسلمان ها نباید که چیکار بکنن در اون روزها گرسنه و یعنی که نگاه به دست یک انسان های پولدار و مالدار بکنن، تا اینکه در اون روز همه مسلمان ها باید سیر و خرسند باشد. پس من میگوید خواستم تا اونها رو کمک کنید. رسول الله صلی الله علیه و سلم میگوید تا اینکه اونها رو کمک کنید، یعنی به ذخیره نکردن. یعنی در سالهای قحطی که شد بهتر و خوبترش یعنی چیکار میکنید؟ به مردم یعنی تقسیم میکنید همه اونها رو. در حقیقت میگو در این مسئله به سبب اختلاف حدیث های وارد شده خیلی مثلا خلاف است، ولی قول جمهور این است که ذخیره کردن درست است، اما حدیث هایی که در اونها از ذخیره کردن منع آمده است منسوخ می باشد. میگو طوری که امام نووی ذکر میکند که قول صحیح این است که نهی به طور عموم منسوخ شده است. نهی به طور عموم یعنی به طور عموم حرام و مکروه بودن باقی نمانده است. بنابر این امروز درست است ذخیره کردن بیشتر از 3 روز و خوردن تا هر وقت می خواهد به دلیل ظاهر حدیث بریده و غیره. شرح نووی بر امام مسلم جلد 13 صفحه 129. مسئله هشتم شخص قربانی کننده از کدام چیزها پرهیز کند؟ انسانی که قربانی میکند از کدام چیزها پرهیز کند؟ خیلی این مسئله فکر میکنیم که دیگر قربانی نزدیک آمده است. خیلی به هر حال مختصر ذکر میکنیم میگذاریم، تو اینکه در اینجا این موضوع خیلی زیاد است. والله اعلم فکرم از 1 ساعت زیاد شد. انشاءالله در همین مسئله که مقصد مسئله هشتمش میستیم، از همین مسئله هشتم فردا هم مسئله این مسئله های باقی مانده رو ذکر میکنیم و در دوام یعنی که نمازی عید رو یعنی در همینجا انشاءالله که ذکر میکنیم. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب الیک.